سلام به همه دوستان عزیز و دوست داشتنی کانال بافت است. به پکیج شیرینی های نوروز ما خوش آمدید. بریم که با هم درست کنیم یک شیرینی نوستالژی به نام شیرینی نارگیلی. مواد لازمی که برای شیرینی نارگیلی نیاز داریم: نارگیل 100 گرم، آرد برنج یک قاشق غذاخوری، پودر قند 170 گرم، 120 گرم سفیده تخم مرغ نیاز داریم، 100 گرم روغن مایع، یک دوم قاشق چایخوری پودر هل و یک قاشق چایخوری آب لیمو تازه. پودر نارگیل و پودر قند رو با هم مخلوط میکنیم. خب سفیده تخم مرغمون رو هم به این مواد اضافه میکنیم و با هم زن میزنیم که کاملا از لختگی در بیاد و مخلوط بشه. خب روغنی رو که داغ کردیم یک بار به این مواد اضافه میکنیم و سریع با هم زن میزنیم که تخم مرغ ما بسته نشه. خب در اینجا آرد برنج رو که داشتیم همراه با پودر هل و آب لیمویی که داریم رو اضافه میکنیم و هم میزنیم. خب از مواد توی قیف میریزیم و روی سینی فرد اون رو پایپ میکنیم. حتما باید فاصله‌ای که بین دو تا شیرینی هست کاملا رعایت کنیم که شیرینی بعد از پخت به هم نچسبه. اگر که دیدین سر شیرینیاتون قله‌ای شده یه مقدار دستتون رو چرب کنید و روی شیرینی رو صاف کنید. در اینجا شیرینی نارگیلی ما هم آماده شد. امیدوارم که از آموزش ما خوشتون اومده باشه و با درست کردنش در کنار عزیزانتون لذت ببرید. لطفا کانال ما رو سابسکرایب کنید تا از آموزش‌های دیگه ما مطلع بشید.